به قرآن از این بهتره. بعد میری از چند الان دیگه دارم میرم پول بدم یه چیزی درست دارندگی و برادرندگی دارندگی و برادرندگی میشه بریم نه چه قیمت ولی لعنتی بار میشه مگه جاز ما مدلمون اینه باید مجبور باشیم تنها رخت خوابم الان زنگ می‌زنم
شاکرم بزنیم بفرمایید. شاکرم سلامت باید ما که نمیخوایم اینا رو ببینیم پشتمون.
آها بدون اینجا سر یه بخت میشنم بیا اگه